چجور میتونیم بفهمیم زنی اعتیاد به روابط جنسی با مردها داره؟ یا اصلاً نشونه های زنی که با مردهای زیادی رابطه داشته چیه؟ یادمون باشه که تنوع طلبی به دلایل مختلفی ایجاد میشه. این افراد معمولاً هر چقدر هم با دیگران ارتباط برقرار میکنن همچنان میل بیپایانی به برقراری ارتباط با سایر افراد دارن و ممکنه هرگز هم سیر نشن. تو این ویدیو قصد داریم درباره زنهای هوسباز و تنوع طلب صحبت بکنیم. اصلاً تنوع طلبی چی هست؟ تنوع طلبی کلاً به دو دسته تنوع طلبی مثبت و تنوع طلبی منفی تقسیم میشه. تنوع طلبی مثبت رو هر انسانی توی ذات و شخصیت خودش داره. تقریباً همه افراد دوست دارن توی لباسشون، وسایل شخصی یا وسایل خونهشون و سایر چیزها تا حدودی تنوع و تازگی ایجاد کنن. این نوع تنوع جنبه مثبت تنوع طلبیه، چون آسیب زننده نیست، بلکه اتفاقاً این حد از تنوع میتونه روی روحیه آدم تاثیر مثبت هم بذاره. اما ما اینجا میخوایم در مورد تنوع طلبی منفی صحبت بکنیم. این نوع تنوع طلبی به اعتیاد جنسی هم معروفه. معنی تنوع طلبی منفی اینه که فرد حتی اگه پیامدهای منفی و آسیب زننده برقراری ارتباط با افراد متعدد رو بدونه، باز هم نمیتونه رفتارهاش رو کنترل بکنه و فقط به یک نفر متعهد بمونه. افراد تنوع طلب یا کسانی که اعتیاد جنسی دارن با اشخاص متعدد رابطه های جنسی برقرار میکنن و نمیتونن رفتارشون رو کنترل بکنن، مگه اینکه در هنگام رابطهشون چیزی اتفاق بیفته که شخص مجبور باشه رفتارش رو دیگه ادامه نده. حالا بریم نشونه‌های واضح افراد تنوع طلب یا افرادی که اعتیاد به رابطه جنسی دارن یا افراد هوسباز رو بررسی کنیم. پژوهشگران در مورد نشانه‌های اعتیاد به رابطه جنسی یا تنوع طلبی اختلافات بسیار زیادی با هم دیگه دارن، اما به طور کلی نشونه‌های این افراد شامل موارد زیره. این افراد مهارت در پنهانکاری دارن. زن هوسباز و تنوع طلب کم کم مهارت زیادی رو توی پنهانکاری به دست میاره، چون کم کم یاد میگیره که چطور اعضای خانواده، دوستان، همسر و فرزندانش رو فریب بده تا اونها متوجه خیانت‌ها و هوسبازی اون نشن. این افراد یاد میگیرن که چطور زبان بدنشون رو کنترل بکنن و خیلی راحت دروغ بگن، به طوری که دیگران متوجه دروغ‌هاشون نشن. افراد هوسباز و تنوع طلب مکانهایی رو برای رابطه هاشون انتخاب میکنن که کسی نمیشناسه و احتمال اینکه کسی از راه برسه و فعالیتشون رو مختل بکنه بسیار کمه. این افراد افکار و تخیلات جنسی زیادی دارن. زنهای هوسباز و تنوع طلب توی اکثر اوقات روز توی ذهنشون افکار و تخیلات جنسی دارن و کم کم نسبت به این افکار وسواس هم پیدا میکنن و زمان بیشتری رو صرف این افکار و تخیلات ذهنی خودشون میکنن. در واقع میشه گفت ذهن این افراد اکثرا درگیر موضوعات جنسیه. این افراد علاقه به برقراری روابط اجباری دارن. این زنها با اشخاص غریبه و ناآشنا مدام وارد روابط جنسی میشن، حتی برای این که طرف مقابل رو مجبور به برقراری رابطه جنسی بکنن، ممکنه اون رو غرق در عشق و محبت بکنن تا طرف مقابل فریب بخوره. حتی ممکنه بهش پیشنهاد پول هم بدن یا به نوعی اون رو تطمیع کنن. در واقع افراد تنوع طلب از هر راهی برای برقراری رابطه جنسی با افراد مورد نظر خودشون استفاده میکنن. مختل شدن سایر جنبه‌های زندگی زن هوسباز. افراد تنوع طلب به دلیل اینکه اکثر روزها رو درگیر رفتارهای جنسی و برقراری رابطه با افراد مختلف هستن، معمولاً توی زندگی شخصیشون زیاد موفق نیستن و هدف خاصی هم ندارن. اغلب به خاطر افراطی که توی رفتارهای جنسی دارن، جنبه‌های مختلف زندگی مثل شغل،
تحصیل، روابط با دوستان و خانواده برای این افراد چالش برانگیزه. این افراد به خاطر تنوع طلبیشون حتی ممکنه از شغل و تحصیلشون منصرف بشن یا حتی اخراج بشن. ناتوانی در کنترل و متوقف کردن رفتارها در افراد هوسباز. مردها و زنهای تنوع طلب معمولا نمیتونن رفتارهاشون رو کنترل بکنن. حتی افرادی که از پیامدهای رفتارهاشون آگاه هستن هم در کنترل یا متوقف کردن تنوع طلبیشون ناتوان هستن. در معرض خطر قرار دادن خودشون و دیگران. این افراد گاهی در شرایط پرخطر و ریسکی با شخص مورد نظرشون رابطه جنسی برقرار میکنن و اصلا توجه ندارن که ممکنه خودشون یا طرف مقابل رو در معرض خطر قرار بدن. به عنوان مثال ممکنه در مکانهای مختلف شخص بخواد با طرف مقابل رابطه جنسی برقرار بکنه و در نظر نگیره که شاید موقعیت مناسبی نباشه یا شخص دیگه تمایل به این رابطه تو اون مکان نداشته باشه، یا حتی ممکنه فرد تنوع طلب اصلا در نظر نگیره که ممکنه بیماری‌های مقاربتی داشته باشه و این رو به فرد مقابلش منتقل بکنه. به طور کلی افراد تنوع طلب به دلیل اینکه نمیتونن رفتارهاشون رو کنترل بکنن هیچ چیزی رو در نظر نمیگیرن و ممکنه در هر شرایطی از طرف مقابل درخواست برقراری رابطه بکنن. احساس گناه و پشیمانی فرد تنوع طلب. عده‌ای از افرادی که به اشتباه بودن رفتارهاشون آگاه هستند بعد از برقراری رابطه جنسی احساس گناه و پشیمونی دارن، اما به دلیل اینکه قادر نیستن دست از تنوع طلبیشون بردارن دوباره و دوباره این رفتارها رو تکرار میکنن. تنوع طلبی به دلایل مختلفی ایجاد میشه. توی این قسمت از ویدیو به چند تا از این دلایل اشاره میکنیم. بالا بودن هورمون‌های جنسی. اگر هورمون‌های جنسی، چه هورمون‌های جنسی زنانه چه هورمون‌های جنسی مردانه توی شخص بالا باشه، احتمال اینکه میل جنسی بسیار زیادی داشته باشه و نتونه رفتارهای جنسیش رو کنترل بکنه خیلی زیاده. اعتیاد به مواد مخدر. افرادی که اعتیاد به یک نوع از مواد مخدر دارن در بیشتر اوقات نمیتونن حالتها و رفتارهاشون رو به خوبی کنترل بکنن و ممکنه دست به رفتارهای جنون آمیز بزنن. یکی از این رفتارهای پرخطر و افراطی میتونه تنوع طلبی و برقراری رابطه جنسی با افراد مختلف باشه، چون شخص نمیتونه خودش رو کنترل بکنه و اصلا متوجه نمیشه که چه کارهایی داره انجام میده. دوران کودکی. اگه توی دوران کودکی اون شخص پدر و مادری داشته باشه که مدام به همدیگه خیانت میکردن و کودک این موضوع رو متوجه شده یا دیده، باعث میشه کودک هم توی بزرگسالی به تنوع طلبی و هوسبازی روی بیاره. البته همه افرادی که توی دوران کودکیشون شاهد خیانت مادر و پدرشون بودن در آینده هوسباز و خیانتکار نمیشن، چون ممکنه شخص توی بزرگسالی آگاهی زیاد و درستی رو کسب کرده باشه و متوجه بشه که رفتارهای والدینش اشتباه بودن و خودش نباید اون کارها رو ادامه بده. کمبود محبت. کسایی که کمبود محبت دارن و به شدت این خلأ رو توی خودشون احساس میکنن ممکنه برای جبران این خلأهای درونی و جبران کمبودهای محبتشون به تنوع طلبی و هوسبازی روی بیارن. جالب اینجاست که این افراد هر چقدر هم که محبت میبینن همچنان سیر نمیشن و به رفتارهای خودشون همچنان ادامه میدن. قدرت نمایی و جبران احساس بی‌ارزشی در خودشون. بعضی از افراد به دلیل اینکه خودشون رو ضعیف و بی‌ارزش میبینن و احساس میکنن که نمیتونن در سایر جنبه‌های زندگی موفق و قدرتمند باشن، با برقراری ارتباط جنسی با افراد متعدد قدرت نمایی میکنن و به نوعی احساس بی‌ارزشیشون رو جبران میکنن. ازدواج‌های بدون سکس. بعضی از زوجین که به دلایلی با هم رابطه زناشویی برقرار نمی کنن، ممکنه عامل محرکی باشه که زوجین یا یکی از اونها
به تنوع طلبی و اعتیاد به سکس با افراد مختلف روی بیاره. نظر شما چیه؟ فکر میکنید که زنهای هوسباز رو چطور میشه تشخیص داد؟ این ویدیو اختصاصاً راجع به زنهای هوسبازه که پیشنهاد میکنم این ویدیو رو هم حتما ببینید. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. اگه فکر میکنین این ویدیو برای فرد دیگه ای هم مفیده، لطفاً این ویدیو رو براش ارسال بکنید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید.